سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان. پوریا هستم و خیلی خوشحالم از اینکه در برابر دیدگان پرمهر شما هستم. در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوع سلامتی، سبک زندگی سالم و آگاهی بخشی های پزشکی و انواع بیماری ها، روش های درمانش و مواردی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه‌مند هستید یا میتونه براتون کمک کننده باشه و مفید باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیو جدید اولین نفری باشید که از اون مطلع میشید. اما موضوع ویدیو امروز در مورد یک بیماری است که دوره شیوع اون با شروع پاییز آغاز شده. بیماری آنفولانزا. بیماری آنفولانزا معمولاً بین بازه پاییز تا بهار خیلی شیوع بیشتری داره. یک بیماری معموله. در زمستان علائم آنفولانزا معمولاً شدت میگیره و اوج اون در ماه بهمن اتفاق میفته. اما احتمال داره هر موقعی از سال شما به این بیماری دچار بشید. سویه های مختلفی از این بیماری هر ساله شناسایی میشه و پزشکان و محققان با توجه به این سویه ها هر سال واکسن ها رو به اصطلاح آپدیت میکنن و یک واکسن جدیدی برای مقابله با این ویروس میدن که لازم و واجب اگر میخواید از ابتلا به این ویروس در امان باشید حتما هر سال واکسن آنفولانزا رو تزریق بکنید. خب ساده ترین راه مقابله برای آنفولانزا قطعاً واکسن آنفولانزا است. اما اول بریم سراغ یک سری از ویژگی های این بیماری و باهاش بیشتر آشنا بشیم. خب دوره کمون آنفولانزا یا به اصطلاح دوره‌ای که ممکنه بعد از اینکه شما مبتلا میشید به این ویروس یا وارد بدنتون میشه خودش رو نشون بده بین 1 تا 4 روزه. آنفولانزا مصریه و میتونه علائمش رو حد اکثر بین 7 تا 14 روز به نمایش بذاره. پزشکان برای تشخیص بیماری آنفولانزا معمولا سابقه بیمار رو چک میکنن و چند آزمایش مختلف رو هم ممکنه با هم انجام بدن برای تشخیص دقیق این بیماری. آنفولانزا معمولا به وسیله قطرات موجود در هوا که به وسیله سرفه یا عطسه فرد بیمار در گردش هوا قرار میگیره منتقل میشه و گسترش پیدا میکنه و دارای اپیدمی میشه. به صورت غیر مستقیم هم از طریق لمس این قطرات بر روی سطوح و آلوده شدن دست شما و از اون طریق آلوده شدن مجاری تنفسیتون به این ویروس روش غیر مستقیمی است که میتونید به این ویروس مبتلا بشید. ویروس آنفولانزا به طور کلی به 3 دسته A، B و C تقسیم بندی میشه که دسته A از این بیماری قوی ترین نوع این بیماریه و بیشترین خطرات رو میتونه در فرد ایجاد بکنه. اما بیشتر افرادی که با آنفولانزا مبتلا میشن معمولاً به نوع فصلی این بیماری مبتلا میشن و طی 1 الی 2 هفته بهبود پیدا میکنن. اما خب عده کمی هم هستن که به واسطه این بیماری به مشکلات جدیتری مثل ذات‌الریه برمیخورن و حتی زندگیشون از این طریق مورد تهدید قرار میگیره به وسیله این بیماری. بنابراین باید جدیش گرفت. یک نوع از آنفولانزا به نام آنفولانزای پرندگان با نام تخصصی H5N1 یا H5N1 که در بین پرندگان گسترش پیدا میکنه، اما این نوع از ویروس میتونه از پرندگان به انسان هم منتقل بشه. مورد بعدی که در مورد آنفولانزا حائز اهمیت اینه که واکسن آنفولانزا نمیتونه به شما در پیشگیری از کرونا کمک بکنه و اینکه احتمال داره که ویروس آنفولانزا و کرونا رو هر دو با هم مبتلا بشید. این احتمال وجود داره، اما درصد این احتمال به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی و هیچ منبعی ذکر نشده و هیچ درصد دقیق یا مشخصی نداره. اما این احتمال وجود داره که شما همزمان به هر دو نوع بیماری کووید 19 و آنفولانزا مبتلا بشید. به همین خاطر به واسطه پیشنهادی که سازمان بهداشت جهانی داده بهتره که اگر واکسن آنفولانزا رو تزریق میکنید واکسن
کرونا رو هم تزریق بکنید تا خیالتون از بابت اپیدمی هر دو نوع این ویروس راحت باشه. خب اما میریم سراغ تفاوت آنفولانزا و سرماخوردگی. به طور معمول بین آنفولانزا، سرماخوردگی، کرونا و آلرژی تفاوت‌های کمی هست و خیلی کم از روی علائم میشه تشخیص داد که کدوم یکی از این بیماری‌هایی رو که الان نام بردم به واسطه علائم شما کدومش رو مبتلا هستید. خیلی سخت میشه این رو تشخیص داد. اما خب معمولاً وقتی به بیماری سرماخوردگی دچار میشید دارای علائم مشترکی با آنفولانزا هست، مثل گرفتگی و آبریزش بینی، عطسه، بدندرد و خستگی بدن در طول روز. اما معمولاً علائم آنفولانزا شدیدتر از علائم سرماخوردگیه. اصلا تفاوت اصلی علائم سرماخوردگی و آنفولانزا در شدت اونه و به این صورته که بیماری آنفولانزا علائم شدیدتری رو از خودش نشون میده و به واسطه بیماری سرماخوردگی شما به بیماری های دیگه مبتلا نمیشید و یا خطر ابتلا به بیماری های دیگر رو ندارید. اما به وسیله مبتلا شدن به آنفولانزا شما در معرض خطر ابتلا به سینوزیت، عفونت گوش، ذات‌الریه و سپسیس خواهید بود. اما اگر پزشک شما براتون تشخیص بده که به سرماخوردگی دچار هستید باید اول علائم این ویروس رو درمان بکنید تا بتونید این ویروس رو در حقیقت به طور کل در بدن خودتون درمان بکنید. اما راه‌های اصلی درمان این ویروس چیا هستن؟ ببینید راه‌های پایه‌ایش استفاده از داروهای بدون نسخه OTC هستند که داروهای معمولی است که برای سرماخوردگی مصرف میشه. حالا جلوتر به چند مورد از این داروها اشاره خواهم کرد. دومیش مصرف مایعات، به این دلیل که باید بدن رو هیدراته نگه دارید. و سومیش استراحت به اندازه کافی هست. آنفولانزا در مقایسه با بیماری سرماخوردگی دارای مرگ و میر بیشتریه و معمولاً 1% از افرادی که به آنفولانزا مبتلا میشن متاسفانه کارشون به مرگ به واسطه این بیماری به سرانجام میرسه. اما علائم سرماخوردگی مثل گلودرد، آبریزش بینی، سرفه احتمالاً خلطدار، گرفتگی مجاری و تب هست. اما علائم آنفولانزا هم مشابه علائم سرماخوردگی است، با این تفاوت که به احتمال زیاد اگر همراه این علائم شما علائمی مثل اسهال و استفراغ و یا سرفه های خشک داشته باشید میتونید به این مشکوک بشید که بیماری آنفولانزا رو دچار هستید. اما تفاوت آنفولانزا و کووید 19 یا کرونا در چی هست؟ خب همونجوری که گفتم علائم بیماری های کرونا، سرماخوردگی، آنفولانزا و آلرژی، این 4 بیماری علائمش بسیار به هم شباهت داره. اما علائم اصلی کووید 19 شامل خستگی، تب، سرفه و تنگی در نفس هستش که خب در بیماری آنفولانزا شما احتمال کمتری هست که بخواید به تنگی نفس دچار بشید. بنابراین اگر همراه با بیماریتون دچار تنگی نفس و علل خصوص تنگی نفس شدید شدید میتونید به این مشکوک بشید که این بیماری کووید 19 هستش. اما علائم آلرژی معمولاً مزمن‌تره و شامل عطسه، سرفه و خسخس کردن سینه هستش که اگر این علائم رو دارید میتونید به آلرژی مشکوک بشید. اما در صورتی که به آنفولانزا مبتلا شدید از چه داروهایی میتونید استفاده بکنید برای درمان؟ ببینید داروهایی که برای درمان آنفولانزا استفاده میشن 3 دستن. یکی مسکن ها هستن مثل استامینوفن یا ایبوپروفن که کار اینها تسکین دردهای عضلانی، سردرد و تب هستش. دسته دوم ضد احتقان ها هستن. ضد احتقان ها کمک میکنن که شما گرفتگی و آبریزش بینی، فشار وارده بر سینوس ها و گوش های شما درمان بشه. اما ضد احتقان ها دارای عوارض جانبی بسیار زیادی هستند، برخی از انواعشون. بنابراین حتما قبل از مصرف هر نوع ضد احتقانی بروشور اون رو مطالعه بکنید و از عوارض جانبی اون مطلع بشید. و دسته سوم اکسپکتورانت ها هستند که این نوع از داروها به کم کردن ترشحات سینوسی و سردرد کمک میکنن و سرفه شما رو هم
تسکین میدن. اما اگر نمیخواید از این دسته از داروها یعنی اکسپکتورانت ها مصرف بکنید، میتونید از قطره های سرفه که شامل عسل و لیمو هستن استفاده بکنید و این میتونه کمک بکنه به تسکین گلودردی که ناشی از این بیماری هست. اما این بود از این بیماری و روش های درمانش. اما همچنان تأکید میکنم که این بیماری به حدی جدی هست که اگر شما علائم سرماخوردگی، کووید 19، آلرژی و یا آنفولانزا رو داشتید، هیچ وقت اقدام به خود درمانی نکنید و در مرحله اول سعی کنید به یک پزشک مراجعه بکنید تا بیماری شما به صورت دقیق تشخیص داده بشه و به درمان اون مشغول بشید. اما خب ممکنه در مرحله اول حتی پزشک هم نتونه درست نوع بیماری شما رو تشخیص بده و طی زمان و شدت علائم مشکوک بشن به اینکه دقیقاً به چه نوع از این بیماری دچار هستید. چون این خانواده ویروس های سرماخوردگی هست، با این تفاوت که بعضی از اونها میتونه علائم شدیدتری رو در شما ایجاد بکنه. اما در کل بیماری نگران کننده ای نیست و معمولاً بین 1 تا 2 هفته بهبودی پیدا میکنید. بنابراین سعی بکنید حتما در این فصل و فصل بعدی یعنی زمستون علل خصوص تا آخر بهمن بسیار مراقب خودتون باشید و بهداشت عمومی رو رعایت بکنید. به سطوح دست نزنید، دائما دستاتون رو ضد عفونی بکنید، ماسک بزنید و خلاصه هر کاری که در دوره اپیدمی کرونا رعایت میکردید الان هم رعایت بکنید تا خدای نکرده به این بیماری ها دچار نشید. امیدوارم هر جا هستید دلتون خوش و تنتون سالم باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.